هفته خبر تو خبر داره براتون از عظمایی که بعد از چکیده شدن ماشه حسابی رم کرده و از ترس قیام شب و روز نداره. از ماشه نترسید، اینو مکر است، اینو حیله است. اینا هدفشون این است که دیدن در تحریم ها هیچ غلطی نکردن جز استیزا، حالا با تهدید و از بین بردن روحیه مردم رو بترسانند. کسب روحیه کنیم، نترسیم. این لاریجانی جانی هم برای که کسب روحیه کنه اومد درباره NPT اینطوری گفت: NPT واقعا در پیتیه، یعنی به درد هیچی نمیخوره. منتها به درد این میخوره که بعضی کشورها این دانش رو برای خودشون انحصاری کنن و اجازه ندن جای دیگه بهش دست پیدا کنه. بله در پیتیه، ولی همین اول کار ببین چه قشقرقی توی استبل ولایت به پا کرده. عده‌ای از مجلس خواستار این بودن که عرضم به حضور شما خروج از NPT بحث بشود. 9 نفر در اون روز در سیستم ثبت کرده بودن، امروز میگن 15 نفر. مردم بدانید ما اگر آقا لطفاً سر صدا نکنید، گوش بدید. سر صداشون مال اینه که خارج. نه خیر آقای دکتر، دو تا مطلب قبلی من کاملا وارد بود. شما مجلس رو خارج از آیین‌نامه داری اداره میکنی، این کاملا دستوره نیست. دقیقاً این دستوره. کجا دستوره؟ تشخیصش با من در دستور نیست. خلاصه اینا تو هر وضعیتی به سر و کله همدیگه میزنن. از طرف دیگه ببینید این نایب رئیس سابق مجلس عظما چطوری پیچاش شل شده. لایحه حجاب کلا شورای عالی امنیت ملی کات کرده و دیگه قابل پیگیری نیست. الزام برای مسئله حجاب و جریمه نقدی یا کیفری یا حقوقی تو این زمین الان وجود نداره و هیچ قانونی هم نیست که مبتنی بر اون قانون بنابراین این کار رو انجام بدن. این یکی هم از استبل ولایت اینطوری جوابش رو میده: کسی که مدتها در جایگاه نیابت رئیس این مجلس تکیه زده است و با خون همین حزب اللهی ها رأی آورده است میگوید حجاب دیگر مستند قانونی ندارد. خلاصه که عظما برای وفاق تو نظامش کلی نقشه کشیده بود، اما یه چنین اتفاقی افتاد. یه دونه از این قالبای آشپزی بگیرین، یه بار نیمروز اینجوری درست کنین، انقدر خوشگل و بامزه میشه که همه میپرسن چجوری درستش کردین. فقط قبلش بذارین سفیده یکم خوشو بگیره، بعد زردر اضافه کنین، یه چند دقیقه بهش وقت بدین، بعد آهسته قالبو بردارین جوری اینو همش بزنین که هیچکی نفهمه اینجا چه اتفاقی افتاده. نمک هم یادتون نره. توی این اوضاع و احوال آخوندا همچنان مشغول بخورن. الان بانک آینده هفتگی داره چند صد میلیارد در واقع یا خلق پول میکنه. چرا؟ چون کسری پیدا میکنه، این کسری هاشو داره با خلق پول حل میکنه و تورم ایجاد میکنه و از راه دست دراز کردن در جیب مردم که قدرت خرید اونها رو کاهش میده خودش رو ثروتمند میکنه، بدهیاشو میپردازه. دقت فرمودید؟ تازه این خلق پول جدای از اموالیه که مخفی کردن. همین امروز که شما میگید در محاصره اقتصادی هستیم، من به زودی اون خانه‌هایی که توش پولها و طلاها رو قایم کردید در شهرستان‌ها و خانه‌باغ‌ها به رزمنده‌ها و به مردم اعلام میکنن. شما میخواید مردم رو فریب بدید؟ فکر میکنید این مردم شما رو باور میکنن؟ اون زمانی که 150 میلیارد دلار بعد از برجام حسن روحانی آورد تو این کشور، دلار 3000 تومانی شد 12000 تومان. بعد با آقای خامنه‌ای با هم برنامه‌ریزی کردن، به جای اینکه یه راحتی به ملت بدن فریب دادن مردم، خانه‌هاشون رو فروختن، ماشینشون رو فروختن که بیاید بورس ایران رو داریم به اوج اعلا میرسونیم. تمام پول مملکت، پول جیب‌ها و سفره‌ها و لقمه‌های دهان مردم رو جمع کردن توی بورس، بعدن یک جا شما کشیدید بالا. حالا دیگه کارشناسای حکومتی هم
دزدی‌های مزدوران رژیم رو اینطوری توصیف میکنن. من یه جایی توی نشستی جالبه که بگم در تو دلار زدایی بودم، بعد اونجا صحبت کردم که بسیاری از کارگزاران جمهوری اسلامی که مدعی دلار زدایی از اقتصاد ایران و جهان هستن، محبوب دل همشون دلار، عاشق دلارن. هیچ کدومشون حاضر نیستن سرمایه های شخصیشون رو تبدیل به یوان یا روبل بکنن. چرا؟ چون آدمای عاقلی هستن، میدونن اگه پولشون رو به روبل تبدیل بکنن یه دفعه پوتین تصمیم میگیره بجنگه، تو 15 اما 40% ارزش پولشون میاد پایین. این وضع دزدای حکومتیه و اینم وضعیت مردم ایران. تیکو گوشت شده 3 میلیون. مملکت رو اینقدر خراب کردن ها. با 3 میلیون سال 70 میشد عروسی کنی، جهیزیه بخری. شده این مملکت داغون شده. حالا همین وضعیت رو با یه مثال ساده از کشور آلمان مقایسه کنید. 50 یورو حقوق پایه برای 6 ساعت کار تو آلمان بعد از پرداخت مالیات برای یه فرد مجرده. رفتیم ببینیم چی میشه باش خرید. یه دونه شیر 1 لیتری 1 یورو. گوشت چرخ‌گرد کیلویی 12 یورو. 2 کیلو از جنایت 8 دلار. پنیر برمی داریم 1.19 یورو. پیتزای آماده 2.5. یه دونه روغن برمی داریم 1.5 یورو. 2.5 کیلو سیب زمینی تقریبا 3 یورو. این آخوند مشنگم درباره جنگ آخرشون به بسیجی‌ها اینطوری میگه. و بعدش آخرش جنگ آخر میریم با کی؟ با حجاز، با عربستان، یعنی آمریکای در عربستان، و منجر به فتح قبله اصلی میشه که حضرت هم در اونجا ظهور میکنن. حالا ببینید این روزا کارشون به کجا کشیده. تمام دوربین‌های سر چهارراه‌های ما که نصب همه در اختیار علی اسرائیل، همه لحظه‌ای داره رصد میشه. از یادتون باشه هر چه در بستر اینترنت در اختیار اونست. هر چه هیچ استثنا نداره. هر چه نگید این واتساپ این فلانه، نه من واضح‌تر نگم، نگید این ایتاست و بله است و هر چه در بستر اینترنت ها. فرق بین واتساپ و ایتا در این زمینه وجود نداره. یه ذره کم و زیاد ممکنه فقط داشته باشه، هر چه. این یکی هم هنوز که هنوزه دنبال علتیابی برای هلیکوپتری شدن رئیسیه. آیا آمریکایی ها نمیتوانند هلیکوپتری که ساخت خودشون هست و تجهیزاتش هم تجهیزات آمریکایی است، آیا اونها نمیتوانند کنترل این هلیکوپتر رو از دست ما خارج بکنن و خودشون هدایت اون رو به دست بگیرن و اون رو از مسیر خارج کنن و باعث برخورد او با کوه بشن؟ خب این که برای اونها خیلی راحت تره. وقتی ما چنین توانایی رو داریم، آمریکایی ها، اسرائیلی ها به مراتب این تواناییشون بیشتر. این هم یک چشمه از مردم سالاری ولایی. آقا من اصلا مسلمون بودم نمیخوام مسلمون بمونم، مگه زوره؟ مگه آزاد نیستم؟ بله تو آزادی، مسلمونی، میخوای بری بی دین شی به جهنم، مردشو رو خودت ببرن و دینداری تو سر به تنت نباشه. اما اگه تو میخوای بیای علنی کنی، جار بزنی، توطئه کنی، دو دور را بندازی توی کوچه خیابون، نه، ما همچه اجازه‌ای به تو نمیدیم. تو میخوای بری کافر شی به جهنم، برو کافر شو، تو خونه در غلطی میخوای بکنی بکن. تو و 4 نفر دیگه مثل تو بیان مسلمون بشن، باز فردا از دین برگردن، بعد بیان تو خیابون دار بزنن، بعد نمیدونم فلان کنن، بعد داستان را بندازید و بعد کل دین را و اسلام را و قرآن را و شریعت را بخوان زیر سوال ببرن. نه، ما همچی اجازه‌ای به تو نمیدیم. میکشیم، خوبم میکشیم. حالا که تا اینجا اومدیم یه سری هم به استقبال بیننده ها از تیوی ریش بزنیم.
آقا نظرتون در برنامه‌های تلویزیون میتونم بپرسم؟ واقعا برنامه‌های تلویزیون عالیه. من عاشق برنامه‌های تلویزیونی ام، مخصوصا سریال‌ها و فیلماش. من از اون موقع تلویزیون دنبال می‌کنم زن گرفتم، بچه‌دار شدم، خونه خریدم، زمین خریدم، دارم ویلا سازی می‌کنم. واقعا اوقات فراغتمو با تلویزیون فقط پر می‌کنم. دمتون گرم، دم اون مسئولینی که این برنامه‌های تلویزیون می‌سازن، واقعا دم همشون گرم. خیلی مخلصم. زندگی من عوض کردن. جسارتا اسمتون رو میتونم بپرسم؟ ببخشید من محمد معماریان هستم. ببخشید شغلتون چیه؟ من نصاب ماهواره هستم.